به نام خدا. سلام مجدد به تمام شما دوستان. من فراجر هستم و به چنل یوتیوب من خوش اومدید. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببرید. این ویدیو یکی دیگر از آموزش های ادیت فتوشاپ با شما داریم که میخوام در این قسمت روی کار با متن در باتون صحبت کنم و چیزهای مبتدی درباره کار با متن و جابجایی و فونت و غیره رو بهتون بدم. خب تا زیر نشدیم میریم سراغ آموزش. خب ابتدا مثل همیشه روی این گزینه کلیک میکنیم. وقتی وارد این صفحه شدیم یه نیو ایجاد میکنیم یا شورتکات کنترل اینو میزنیم مثل همیشه و با اندازه 16x9 سانتی متر من میخوام کار کنم. RGB رزولوشنش 18 خوبه، 8 بیت. گریدی که زدم سماها و روی ابزار تکست میرم و روی اولین گزینه کلیک میکنم یا شورتکاتش تی رو میزنم. الان مثلا من میرم روی موو تی رو میزنم میام روی تکست. خب بعدش باید جایی که میخوام یا فضایی که میخوام اینجوری با مسترک کنم یا مستطیل میزنم بکشم بنویسم یا بذاری من اندازش یه ذره بزرگ کنم. برای بزرگتره یه دقیقه من اینو حذف کنم دیلیت. خب اینجا یه کلیک میکنیم، این بهترین راه. بعد شروع میکنم به نوشتن. مثلا من مینویسم ایرفون راجع. بعدش روی تیک میزنم، وی رو میزنم برای ابزار موو جابجا میکنم به وسط صفحه هر جایی که میخوام. کنترل تی رو بعد میزنم. بعد این کنترل تی زنم میبینید این اهرام میاد که میتونم کوچیک و بزرگ کنم. برای اینکه بخوایم ابعاد رو به صورت طول ارزی با هم دیگه جابجا نشن و جداگونه باشن باید کنترل رو بگیرید و درک کنید. مثلا الان من کنترل رو میگیرم میبینید دیگه اندازش راحت تغییر میکنه و اینجوری نیست که با طول و عرض مساوی بزرگ کوچیک بشه. کنترل زد میزنم. بعدش که یه جا قرار داریم میخواید رنگش رو عوض کنید که میزنید روی ابزار تکست میید روش کلیک میکنید کنترل آ برای اینکه کل متن انتخاب بشه و بعد میید رنگش رو مثلا میذارید یه رنگ مثلا نارنجی. بعد تیکو میزنم میبینید نارنجی شد. حالا میخواید مثلا اگه دیده باشید بعضی جاها یه تیکه از متن رنگی، مثلا این یه تیکه یه ای یه رسمان اشتباهی لایه ساخت. اینجا روش کلیک میکنم ای انتخاب میکنم میرم تو رنگش رو میذارم. میبینید الان تیکو بزنم مشاهده میکنید که شد. و یا مثلا میخوام آ رو این آخرش رو کلا مثلا به این رنگ آبی دارم از روی این برمیدارم و تیکو اوکی میزنم. حالا دوباره میبینید رنگی شد. به همین راحتی میتونید یه متن بسیار زیبا رو بسازید و برای پسترتون از اون استفاده کنید. خیلی هم راحت کار باش. حالا یه نکته دیگه که میمونه اینه که مثلا ما میخوایم یه ذره این حاله توی مثلا یه چجوری رو بگم یه ذره طول ارزش قشنگتر باشه، یه ذره فانتزی تر باشه. برای این کار ما یکی میکنیم کنترل آ برای اینکه کل متن انتخاب بشه. توی این قسمت میریم بعدش از روی حالت استایل روی نام روی هر حالتی میبینیم. مثلا روی فلگ وقتی بذاریم میبینید یه حالت موجی مانه میگیری که میتونید با این اهرما اون موج کم و زیاد کنید. خیلی جالب دیدید این مدل ها رو. میتونید از طولش کم و زیاد کنید و ارزش همینطور. بعد میتونید مثلا بذارید رو حالت
این بیشتر این کاربرد داره که مثلا من اینا رو یه دقیقه ما رو 0 میذارم. این کاربردی زیاده که میتونید خیلی جا ازش استفاده کنید. همینطور پرکاربرد ترینش هم از اینم میتونید استفاده کنید که مثلا به جلو کشیده شده یا به عقب. و مدل مختلفش خودتون میتونید تست کنید. روی نام میریم و اوکی میزنیم. ابزار وی هستیم، یکی روی ابزار وی میریم. بله. خب حالا شاید شما بخواید به متنتون استروک یه دور بدید. برای اون کار من کاری که استفاده میکنم یه کلیک میکنم کنترل آ، یا اینکه میتونید لایر انتخاب کنید. بذارید از این روش شدن بهتره. لایر انتخاب میکنید، روی این FX میزنید و روی بلندینگ آپشنز میزنید. پنجره که باز میشه رو میارم بالا که ببینید و متن ببینید. روی این میبینید یه حالت تکسچر مانند میده که الان مثلا من دو تا تیکه اینو زدم. این حالت میبینید یه ذره یه حالت مثلا 3 بعدی مانند یه ذره 3 بعدی مانند بهش میده که میتونید مثلا اونو کم و زیاد کنید که الان این آخرینش یعنی کم ترینش میتونید مثلا بیشتر کنید. مثلا من میخوام تا اینجا باشه یه ذره مثلا بیشتر. یا تکسچر یه عکسایی که یعنی اون عکسایی که تو خودش داره رو لایه میندازه به صورت تکسچر مانند که میتونید ریز کنید اون عکس رو یا خیلی درشت کنید. مثلا این عکس تا اینجا خوبه، مقدارش هم اینجا تعیین میکنم. حالا استروک ما میخوایم یه دور به متنمون بدیم. رنگش انتخاب میکنیم. مثلا من میخوام رنگش بنفش یا نه صورتی باشه. اینجا سایزش رو انتخاب میکنید و استروک کنید. چون من نمیخوام تیکشو برمیدارم. توی با به علاوه چند تا استروک بدیم. مثلا یه رنگ دیگه مثلا من اینجا بدم، یه رنگ دیگه اینجا بدم. به همین صورت تیکاشو من بردارم. خب اینجا شادو میده. رو حالت نام بذارید و بعد اوپاسیتی شادوتون رو انتخاب کنید. بعد زاویه که میخواد باشه به این سمت باشه به این سمت باشه. من چون نمیخوام خدا به زده میزنم و تیکشو برمیدارم. اینترگلو یه حاله نوری به اطراف نوشته‌تون میده. مثلا من اینو مشکی کنم. میبینید من اینو تا آخر ببرم واسیدیشو. اینجا با اضافه که نویز یه ذره نویز میده به دور همون حاله نور و اینجا هم پر رنگ درش میکنم. میبینید این حالا به داخل داره میده. میتونید مثلا از اینجا مدلش رو عوض کنید و اینجا میتونید طیفی انتخاب کنید. یعنی بگید من روی این حالت میخوام طیف سیاه باشه به مثلا بره سمت مثلا سفید. بعد از اینکه گفتید دیگه باید طیفی مثلا این حاله رو میده. اینجا باید خودتون باش بازی کنید ببینید دیگه چطور و چه کار میده. اینا در جلسات بعد و در بشنواشی بعدی بهتون توضیحشو میدم. فقط یه همین دراپ شادو رو بهتون بدم که 2 مدل داره. من تیکه اینا رو بردارم. دراپ شادو اینجا زاویه رو مشخص میکنی هر جایی که میخواد باشه. بعد رنگ رو انتخاب میکنی و حالتش رو انتخاب میکنی. اینجا جایی که میخواد قرار بگیره مثلا اینجا و پر رنگ و کم رنگ بودنش و سایزش. اینجا حالت تیز بودن و نویز بودن و ایناش میگه. وقتی اوکی بزنید همه این تقریبا امان رو شما متنمون
از حالت عادی که بود، یعنی از این به این تبدیل شد و حالا بذارید من این ذره بزرگتر کنم که قشنگ تغییرات رو ببینید. پس گفتیم متن این بود و تبدیل شد به این. چقدر فرق داره. این بود از آموزش امروزمون. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب و شیر ویدیو برای دوستااان هرگز فراموش نشه. با تابستون در خدمتتون هستیم با گیم پلی و ویدیوی بسیار جذاب و ریاکت. امیدوارم که لذت برده باشید. تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدا بزرگ میسپارم. ممنون. خداحافظ.